درود، وقتتون بخیر. امروز دوشنبه 25 نوامبر 5 آذر ما در خدمتتون هستم. اول هفته بریم ببینیم بیت کوین میتونه چه جهتی رو توی این هفته به خودش ببینه. اخبار روی حوزه کریپتو تا الان مثبته، حتی اخبار فاندامنتال یا خارج از حوزه کریپتو هم مثبته. روی حالا تأثیری که میذاره روی بیت کوین یا آلت کوین ها همه چی مثبته. پس دید کلی ما نسبت به اخبار مثبته. من تکنیکالی دارم چارت واسهتون نگاه میکنم. اگه حرف از اصلاح میزنن چیزیه که ممکنه چارت مد نظر باشه که مثلا بخواد اصلاحش رو انجام بده. کندل هفتگی 6 روز تا 16 ساعت دیگه بسته میشه. تا الانش کندل دوجیه، نوسان نداشتیم تا الان، مثلا تا حالا که نوسانش خیلی بیشتر بوده. بخوام دونه دونه خطوط واسهتون بررسی کنم توی هفتگی، اگر از لحاظ پرایس بخوایم نگاه کنیم قبلش، اینه که سه تا کندل سبز رو به بالا داره میزنه. من خودم خیلی اینا رو استفاده نمیکنم، ولی اگه درست یادم باشه یه اسم قشنگی هم داشت، سه سرباز سفید بود، سه سرباز نمیدونم چی، یا همچین اسمی قاعدتا داره کسایی که پرایس کار میکنن. حالا اون حرکت سرباز رو زده، پس انتظار من واسه این هفته اینه که سرباز چهارمیه رنج بشه. این چیزیه که پرایس بهم میگه. برم ببینم ایچموکو چی بهم میگه. ایچموکو میگه که اینجا فلت شده، پس نوسان تو هم کمتر میشه. اینجا که حالا سعودی شده نوسان تو هم زیاده، اینجا باز داره فلت میشه، یعنی 0 درجه رو داره به خودش میبینه. پس دوباره ممکنه رنج رو ما روی بیت ببینیم. حالا این رنج ممکنه انقدر طولانی بشه، ممکنه هم نه، کوتاه مدت تر باشه، مثل اینجا باشه که فلت شده و کوتاه مدت بوده. تنکانسن فلته، کیجنسن فلته، 63 فلته، 93 فلته، اسپن آ فلته، اسپن بی هم فلته. تمامی خطوط فعلا فلتن. چرا میگم فعلا؟ چون ممکنه مثلا سه شنبه، چهارشنبه، پنجشنبه یه حرکت سودی داشته باشیم و اینا هم از فلتی خارجن. پس فعلا فلت هستن تا زمانی که غیرش به ما ثابت بشه. فاصله با خط 93 و 63 زیاد شده، فاصله با ابر هم زیاد شده. انتظار اصلاح ما میتونیم داشته باشیم بعد از این کندلی که حالا زده شده. تازه ADX داره روند خودش رو شروع میکنه، جون میگیره. بخوام گذشته هم نگاه کنم، مثلا اینجاها که بودیم با این صعود ما فشار داشتیم، با این نزول فشار کمتر شده. اینجا که رفته بالا یکم فشار زیاد شده، ولی خب فشار نداشتیم. اینجا که انقریخته ما تازه اینجاها مثلا فشار اومده که خیلی دیر بوده، یعنی زد و نقیض بوده. اینا همه با هم باید با هم همراه باشن. الان فعلا همراهه، ولی دید الانمون توی هفتگی خیلی بسته است. پس میریم یه تایم پایینتر ببینیم تایم پایینتر چه دیدی میتونه بهمون بده. توی تایم روزانه اینجا خب سقفای مثلا ما میتونیم در نظر بگیریم سقفای ADX ما به اولیش برخورد کرده، میتونه یه ریجکت از اینجا بشه، میتونه نه بالاتر بره و از بالاتر مثلا ریجکت بشه. روزانه‌شو بخوایم نگاه بندازیم، خورده به این سقف هفتگی ما، داره رنج میزنه. فاصله زیاد شده از کی جنسن 63 93 و ابر. چینش و گارد خطوط سعودی هن. شیبشون رنج شیب فلتن، یعنی کراسی که انجام شده پایینتر بوده و همراه با روند بوده، کراس برابری بوده. فاصله خود خطوط هم با هم خوبن، به غیر از تنکانسن و کیجنسن که یه گپی بینشون افتاده. میتونه چه اتفاق بیفته. میتونم تنکانسن حمایت کنه از کندل ها، یعنی رو به پایین نذاره بیان، ولی کیجنسن رو به بالا حرکتش داشته باشه. این دیگه بستگی داره چارت بخواد چه حرکتی رو انجام بده. دید من کلیاتش اینه که روزانه هم میتونه اصلاح داشته باشه. ما بعد ببینیم میتونه مثلا بره سر 1000 رو تاچ کنه بعداً اصلاح انجام بده، یا نه میتونه مثلا بیاد اصلاح انجام بده بعداً مثلا رو به پایین بیاد اصلاح انجام بده بعداً به بالا حرکت کنه. کلیاتی که من میتونم مثلا نسبت بهش داشته باشم اینه که ما یه همچین حرکتی رو بزنیم، بیاد مثلا تا 104000 تا بیاد، یه پایینی بزنه، بعداً مثلا یکم اینجا رنج بزنه، یه پایینی مثلا تا 80000، من یه بار یا مثلا اینجا بیاد حرکتش انجام بده، یه پایینی بزنه تا مثلا اینجا، بعداً روند کلیش که مثلا بره سر 80000 تا رو شروع کنه. من میتونم یه همچین دیدی رو بگیرم نسبت به حالا بیسایی که داریم، نسبت به خطوط و چینشی که دارن. پس کلیات اینه که من انتظار دارم با این حالتی که هست رو به بالا حرکت بکنه، بعداً اصلاح انجام بده. توی 4 ساعته داریم میبینیم که کراس نزولی انجام شده. خب این یکم کار ما رو سخت میکنه واسه تحلیل کردن. همه چی سعودی، چینش و گارد سعودی، ابر سعودی، دهانش کاملا مناسبه. فاصله بین 63 و 93 یکم زیاد شده. ببین اینجا که فاصله زیاد شده کندلا رنج شدن، اینجا که فاصله کم شده کندلا سعودی شدن و اینجا که باز فاصله زیاده کندلا رنجن. پس دید کلی ما نسبت به میتونه اینجور باشه که ما داریم توی روند سعودی حرکت میکنیم
اما این روند سودی میتونه یکم مثلا اصلاح داشته باشه، میتونه یکم مثلا وایس صبر کنه به خاطر حالا این هیجانی که این مدت بوده. پس آنچنان روند سودی فعلا نمیشه روی 4 ساعته دید. مثلا اینجاها که میگم فاصله زیاد شده، اینجا هم اومدن یه کراسی انجام دادن، اینجا هم یه کراسی انجام شده. ما میتونستیم مثلا دید نزولی بگیریم، ولی خب به کلی دلایل دیگه و سبک سنگین کردن اون حالت ترازو ما دیدمونو هنوز سود داشتیم. الان هم همینطوره. لازمه این که بیاد حالا نزولی شه، من ببینم خط ندارم، نه اینجا خط ندارم که بردارم. لازمه این که بخواد نزولی شه اینه که حالا یا از این لول یا حالا از این لول بخواد رو به پایین حرکت کنه، بعدا ما دید کلیمون رو نزولی بگیریم. دید من چه زمانی نزولی میشه؟ بعد از شکست اینجا و مثلا اینجاها دید من نزولی میشه. تا قبل از اون هر ریزشش واسه من اصلاح کوتاه مدته. من برم یه تایم پایین تر بخوام مثلا این خطوطم رو بهتر کنم، مثلا یکیش میشه اینجا جایی میشه که مثلا من میتونم دیدمو توی 2 ساعته نزولی کنم. در غیر اون صورت دید من هنوز سودی میمونه. اینجا هم حتی یه لولشه که من بخوام مثلا سودی بمونم هنوز بعدا نزولیشم. من اینا رو پاک کنم، این هم تا 2 ساعته بذارم که 4 تا خلوت شه. اینا رو هم من پاک میکنم که دید من توی تایم پایین تا خراب نشه. پس این شد کلیات 2 ساعته و 4 ساعته. توی 2 ساعته ما داریم میبینیم که کراس نزولی انجام شده، کراس نزولی اینجا انجام شده، برای خود نزول از اینجا بوده. ما اومدیم داخل ابر، نوسانی داشتیم، به خط 63 خوردیم، رو به بالا داریم حرکت میکنیم. دهانه ابرم خیلی کوچیک شده. اینجا خب قاعدتا باید نوسانمون کمتر بشه. فعلا دید آنچنانی نمیده. روند کلی ما سعودی کوتاه مدت داره نزولی نشون میده. بر اساس تنکانسن که جنس فاصله همه چی خوبه. نسبت کندلا قرمز و سبز تو این روند کلی کاملا برابره، یعنی توی روند سعودی که بوده خوب بوده. اینجاها خب قرمز زیاد شده، سبز هم هست، یعنی اواسط مثلا قرمزا هم میبینین که کندل سبز هم زده شده. پس یکم کارو توی 2 ساعت هم واسه ما سخت‌تر میکنه. بریم روزانه رو بخوایم یه نگاه بندازیم. این کانالی بود که من کشیدم، گفتم اگه شکست مثلا میتونه یه دید خوبی یا بهمون بده. شکست انجام شد، به نظر من خوبی هم بود، ولی متاسفانه بالاش تثبیت نداد و نتونست بالای کانال بمونه. ما ریزشی شدیم ولی چیزی نبود که مثلا بگیم که نه تموم شد دیگه، روند سودیمون از بین رفت. اینجا اومدیم بعد از حالا نوساناتی که داشتیم چند تا کندل اینگالف نمیشه گفت، اصلا کلا میشه اینجا رو حذف کرد، اینجا رو کامل میشه حذف کرد چون دیدی بهمون نمیده. به نقطه پیوت پوینت دوممون خورد و رو به بالا حرکت کرد. اینجا جذب کنندگی بود و جذب شده، رو به بالا حرکت کرد. الان هم میتونه از اینجا یه حرکت داشته باشه، میتونه از همینجا بره بالا، میتونه هم نه یه جای بهتر واسش هست از اینجا ریجکت شه ولی از اینجا بخواد حرکت کنه. این اتفاق اگه بیفته من خیلی بیشتر خوشم میاد، چون اینجا هم یه بیسیا داریم، بیاد اینجا به این خطوط برخورد کنه بعد از اینجا بره خیلی میتونه بهتر باشه. من اینا رو هم آپدیت کنم واسه لانگ. این من اینو پاک میکنم، لانگ رو 1 ساعته میذاریم اینجا. این خطوط پیوت پوینتمون هم جاشو عوض میکنیم واسه شورت. من اینو فعلا جابجا میکنم میذارم اینجا که ما این فلت هایی که هستن نگاه کن، 1 فلت 2 تا 3 تا 4 تا همگی اینجا در راستای همدیگه شدن. خیلی پس ناحیه مهمی میتونه واسه ما باشه. برم 15 دقیقه پیوت پوینت ها رو واسهتون آپدیت کنم. S3 و S2 و S1. این هم آپدیت پیوت پوینت ها. پس فعلا واسه حالا سود بعد از اینجا میتونه واسه ما موقعیت خوبی داشته باشه. اگه میخواید بگیریدش که مثلا یه درصدی اینجا مثلا میتونید داشته باشید با استاپ کوچیک، مثلا استاپتون باید اینجوری همینقدر باشه با استاپ کوچیک. من خودم ترجیح همین نیست که بازش کنم، بالاتر بره بهتره، مثلا بعد از همین 99,000 تا میتونه بهتر باشه. این واسه لانگ، واسه شورت هم بعد از اینجا، یعنی اینجا رو بشکنه اینجا ما میتونیم اقدام کنیم واسه شورت، خیلی جای خوبی میتونه باشه. 1 ساعته من بخوام خطوطش هم بررسی کنم، اینجا اگه دقت کنید ریز کندل ما که داره سعودی میشه، ابرش هم سعودی کرده اما خیلی کوچیکه. من بخوام
با تحلیل زمانی مثلا باستون تارگت گذاری کنم. یه 25 تا بذار اینجا در نظر بگیریم و یه 33 32 تا هم اینجا که میشه، بذار 1H26 و 1H33. خب این میشه تحلیل زمانی از لحاظ حالا یه ساعته ایچیموکو. بخواد حرکت سودیش انجام بده واسه ما، میتونه بیاد به اینجا برخورد کنه، یا یک کندل قرمز بزنه یا اصلاح انجام بده تا کراس ابر، بعد دوباره از اینجا سعودی شه. ببین وقتی همه اجزا مثلا در کنار هم قرار بگیرن یه دید کلی به همون میتونن بدن. پس میتونه از همینجا سعودی شه رو به بالا حرکت کنه، مثلا تا اینجاها دوباره بیاد، دوباره تا سقف بیاد، رو به پایین دوباره اصلاح انجام بده، یه بیسی داریم، کراس ابر رو داریم، جذب کنندگیه، بعدا دوباره از اینجا سعودی شه. این دید کلیه که ما میتونیم نسبت بهش داشته باشیم. فعلا 6093 سعودی هستن، یعنی کراسشون سعودی هنوز برقراره، ولی انقدر به هم نزدیک شدن و دیگه میتونیم بگیم کراس برابری یا دارن واسه خودشون انجام میدن که نمیتونیم این کراس رو بلند مدت در نظر بگیریم. میتونن به نزولیشن. اگه کندلا از این ابره، از این سقف ریجکشن رو به پایین بخوان حرکت کنن، میتونه ریجکت شه. فعلا یه ساعت ضد و نقیض زیاده که بخوام مثلا دید بگیرم، ولی نیم ساعت دید سعودی یا نسبتاً داره به هم میده که بخواد مثلا حرکت سعودی انجام بده. 63 بعد از اینجا میتونن اینجاها یه حرکت سعودی انجام دادن، بعد اینجوری رو به بالا حرکت کنن و خطوط هم همراهی کنن کندلا رو. کی جنسن همراهی نکرده، 93 گیرش انداخته اینجا. اگه کی جنسن حرکت کنه رو به بالا، میتونه حالا روند ما ادامه دارتر باشه و از طرف دیگه ابرم جا مونده، خطوط جا موندن از کندلا. پس ما باید همراهی خطوط رو ببینیم، همراهی ابر رو ببینیم، اسپن آ و اسپن بی همراهی کردنشون رو ببینیم. در غیر این صورت خب ما روند سعودی یا نمیتونیم انتظار داشته باشیم. نیم ساعته که اون 15 دقیقه هم به همین صورت 93 63 فلت شدن، همراهی نمیکنن. ابر حالا داره همراهی میکنه ولی خیلی ضعیفه، اسپن بی ضعیفه، خطوط تقریبا همراهن. بعد از شکست اینجا همراهی کی جنسن و تنکانسن، دید اینو میتونه بهمون بده که ما میتونیم تارگت های بالاتر رو به خود بیت کوین ببینیم. در غیر این صورت نه، ما تارگت نمیتونیم داشته باشیم. تارگت های احتمالی مونم اگه بخواد تست کنه بره 63 93 رو به بالا، ابر رو به بالا و بخوایم مثلا بالای 100,000 رو به خودمون ببینیم، میتونه مثلا 127,000 تا یه لولش باشه و من قبلا هم گفته بودم 112,000 تا 112,000 تا هم میتونه جای خوبی باشه. این فعلا تارگت های ماست به شرط شکست 99,665. در غیر این صورت ما میتونیم به پایین حرکت داشته باشیم. دید کلی امروزمون چجوریه؟ آنچنان دیدی کلا به همون بیت نمیده که مثلا بخوایم قطعیت کاملا در نظر بگیریم. فعلا تایم‌های پایین‌تر دارن سود نشون میدن ولی سودشون قوی نیست، تایم‌های بالاتر هم اصلاح نشون میدن ولی اصلاحشون قوی نیست. پس زد و نقیض زیاده، باید نسبت به شرایط بررسی کرد. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر تحلیل خوشتون من میتونید لایک کنید، اگه نظر انتقادی دارین میتونید تو کامنت واسه من بنویسید، من حتما بهشون جواب میدم. اگه از تحلیل خوشتون نمیاد میتونید دیسلایک کنید با حمایت کردن. اگه سابسکرایب کنید یه حمایت بزرگ از من و کانال میکنید. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. موفق و پیروز باشید.